امروز اومدم ثابت کنم چهارشنبه سوری ایرانی نیست. خدا خودش ویدیو امروز رو به خیر بگذرونه. درود! چهارشنبه سوریمون خجسته. حالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدین به چنلمون. دارم از ذوق منفجر میشم. بله آقا، اینو بهتون بگم همین ابتدای این ویدیو که این ویدیو رو خدا براتون رسوند، یعنی خدا جورش کرد، چون که حقیقتا ما تصمیم نداشتیم که ویدیو بذاریم برای چهارشنبه سوری، چون برنامه خاصی که نداشتیم توی شهرم که فقط این ترقه و این سر و صداهای الکی آدم باید نگران جونش باشه. در نتیجه برنامه‌ای نبود که ویدیو بذاریم، تا اینکه آقا مهداد زنگ زدن و گفتن که چهارشنبه سوری بیایم بومگردیشون. و از اونجایی که دفعه اولیه که من شانس اینو داشتم که چهارشنبه سوری توی یه جمع زرتشتی باشم، گفتم چرا که نه، حتما میای. و الانم خیلی شاد و خرسندم داریم میریم چهارشنبه سوری در یک مکان زرتشتی با زرتشتیای عزیزمون و بزنید بریم. درود، خوبی؟ خسته نباشی. چهارشنبه سوریتون خجسته. بفرمایید. این دیوار من خیلی دوست دارم. وای گربه هاتون هم هستن؟ قالتاق کجایی؟ خب دوستان، مامانم، بابام و ما طبق معمول همیشه، چون خیلی آن تایمیم، حالا آن تایم هم نگیم، سر وقت به موقع اومدیم، ولی بقیه هنوز نیومدن. بعد اینکه این آتیش، اینا هم قراره آتیش روشن کنیم از توش بپریم. هورا! و قالتاق هم همین دور و براست. آره اون زیر نشسته، نمیدونم میتونین ببینینش یا نه. میو میو میکنه. دوباره روز شد. تا ما اونور منتظریم که مهمونا برسن، گفتم من بیام اینجا تو روشنایی براتون این سری توضیحات بدم. نگران نباشین، جشن و اینا رو بعد از توضیحاتم میذارم. خود آقا مهدادم اون شب یه سری توضیحات دادن، اونم هست. ولی خب کلا جو و سر و صدا و اینا یه جوری بود که اونجا نمیتونستم توضیح بدم راجع به چهارشنبه سوری. خلاصه که بیاین شروع کنیم. خب من اول ویدیو گفتم چهارشنبه سوری ایرانی نیست. چه حرف وحشتناکی. اگر که ویدیوی یلدامون رو دیده باشین، منظورم از ایرانی نبودن دقیقاً مثل همون توی ویدیو یلداست. اگر ندیدینش که میذارم این بالا، بعد از این ویدیو حتما تماشا کنید. شاید بشه گفت که بیشترین اختلاف نظر سر چهارشنبه سوری بحث اسمشه. چهارشنبه سوری از 2 تا بخش تشکیل شده. منظورم اسمشه ها. یه بخش چهارشنبه است که خب مشخصه، اصلا بحثی نداریم. یه بخش هم سوریه، واژه سوری. ما قبل از این ویدیو یه ویدیوی دیگه ساختیم راجع به نوروز که اگر ندیدینش نصف عمرتون برفناست، به خاطر اینکه خیلی ویدیو مهمیه. و اونجا دوست زرتشتیمون یه چیزی رو گفتن سور یه واژه آشوریه و اصلا ربطی به ایران و ایرانی و اینا نداره. که خب حالا برین قسمت کامنت های اون ویدیو رو نگاه کنین، میفهمین چه خبر شد بعدش. ولی خب حالا اگر بخوام که یه توضیح کلی بدم، سور 2 تا نظریه راجبش وجود داره این کلمه. یه سریا میان میگن این سور معنیش میشه همون جشن و اینا که واژه آشوری و اینجور چیزاست. یه عده میگن نه، سور همون سرخه، یعنی توی زبان پهلوی، زبان زرتشتی‌ها، سور منظورشون همون سرخ و قرمزه. که خب این دوست زرتشتیمون من ازش پرسیدم، گفت آره، ولی به نظر ایشون ربطی نداره که توی این ترکیب چهارشنبه سوری سرخ بخوان بگن. عقیدهشون بر این بود که این سور معنی جشن داشته و خب یه واژه بیگانه بوده. ببینید این یه مکالمه بین ماهی فروشه و یک نفری که بهش میرسه و میگه که از کجا میای، میگه از قلعه میام. میگه چی داری؟ میگه ماهی زرده گرفتم. یه چیزای خیلی ساده ایه. میگه که از کجاته یه کلعه که تو بارن ماهی زرده با چه خوری اونجا دنبان کجا تو باغلو کنه که نام و سنون زنی که نکل کن دلم درد کن این ساز اسمش از ساز باران، بسیار ساز سختیه زدنش، یعنی کار هر کسی نیست. منم واقعا بلد نیستم، ولی نگاه کنه. هنگ درام هم داریم، کالینگا هم داریم، گیتار داریم، ستار داریم، کمونچه داریم. چی میزنیم؟ پیانو میزنیم.
آرتمیس سلام عزیزم. این دختر خوشگلمون اسمش آرتمیسه. آتیش بازی تو دقایق دیگه. آره الان آتیش روشن میکنن از روش میپریم. برخلاف بعضی از دوستان که تو قسمت کامنت ها خیلی مطمئن بودن که این واژه کاملا ایرانیه یا حالا کاملا ایرانی نیست، زبانشناسا و پژوهشگرا و محققا اینا واقعیت مطمئن نیستن هیچ کدوم. پس از همه تحقیقاتی که انجام دادن این گفته هاشون بیشتر بر پایه حدس و گمانه و ما نمیتونیم با قطعیت بگیم که آیا حالا این کامل ایرانی هست یا نه. این واژه سور رو که بذاریم کنار ولی میمونه چهارشنبه. اینجا با قاطعیت میشه حرف زد. چرا؟ چون توی تقویم زرتشتیان یا حالا بگیم ایرانیان باستان هفته وجود نداشته که بخواد شنبه، یک شنبه، دو شنبه اینا وجود داشته باشه. خب هر روز از ماهشون یه اسم داشته و همین در نتیجه وقتی که اونا هفته نداشتن، شنبه، یک شنبه، دو شنبه و اینجور چیزا رو نداشتن، چهارشنبه هم نداشتن. پس این چهارشنبه سوریه حتی اگر سوریش هم یه واژه فارسی و ایرانی باشه، چهارشنبهش ایرانی نیست. همین نکته بسیار ظریف به همون ثابت میکنه این جشن چهارشنبه سوری به این شکلی که ما داریمش به احتمال خیلی زیاد برمیگرده به بعد از اسلام، یعنی چیزیه که بعد از ورود اعراب به ایران اتفاق افتاده. هرچند که توی ویدیوی نوروز آقا مهداد همین دوست زرتشتیمون توضیح میدن که حتی اگر که این یه جشن برای دوران پس از اسلام هم باشه ریشش ایرانیه. دوستان امشب شب چهارشنبه سوری هست. ریشه چهارشنبه سوری از جشن ایرانیان باستان میاد. ایرانیان باستان روز اول فروردین میرفتن بالای پشت بوم آتش روشن میکردن قبل از طلوع آفتاب اول فروردین که سال جدید را با نور، روشنایی و گرما آغاز کنن. وقتی میخواستن این جشن را سالهای آینده هم برگزار کنن از 1400 سال به این ور، اگر این جشن را برگزار میکردن میگفتن اینا زرتشتی و مرتد هستن و چون نمیخواستن که اینجوری باشه گفتن آقا روزهای آخر سال این جشن را میاریم رو پایین زمین، آتش روشن میکنیم و روش میپریم. داشته چهارشنبه سوری. در فرهنگ ایرانیان ما کلمه چهارشنبه نداریم، یعنی تقویم ما روز هفته نداره و کلمه سور هم از واژه آشوری و سوریانی جشن میاد. تقویم ایرانیان باستان 12 تا ماه 30 روزه بوده. اون 30 روز اس داشته و اون 5 روز آخر سال بهش میگفتن پنجه یا پنجی. من اسم اون 30 روز آخر سال، اسم اون 30 روز هر ماه رو میگم که شما بدونید چی بوده. اسما بوده اورمز، بهمن، اردیبهشت، شهریور، سپندار، مز، خرداد، امرداد، دیبه، آذر، آبان، خور، ماه، تیر، گوش، دیبه، مهر، سروش، رش، فروردین، بهرام، رام، باد، ارد، اشتاد، آسمان، زامیات، مانتر، اسما و انارام. اسم 30 روزی بوده که تو هر ماه تکرار میشده. پس ما چیزی به اسم هفته نداشتیم. اصلا نمیگفتیم شنبه، یک شنبه، دو شنبه. یه نکته رو بگم که خب آقا این نظر شخصی منه. من خودم خیلی درگیر اسم و واژه و نمیدونم وجه تسمیه و اینجور چیزا نمی‌کنم خودمو که حالا بشینم دعوا داشته باشم که آیا این واژه ایرانی هست نیست، از کجا اومده. من اون آیین برام خیلی مهمتره، ریشه شناسیش و فهم فلسفه پشتش تا اون واژه. نظر شخصی منه، شاید بقیه اینجوری نباشن. قدیمی ترین منبعی که داریم که راجع به چهارشنبه سوری صحبت کرده هم کتاب تاریخ بخاراست که برمیگرده به قرن 4 هجری. اونجا اصلا اسمی از چهارشنبه آورده نشده، گفته شب سوری. و خب بذارین یه تیکشو براتون میخونم. و چون امیر منصور ابن نوح به ملک بنشست، اندر ماه شوال سال 350 به جوی مولیان فرمود تا آن سرای را دیگر بار عمارت کردند و هرچه هلاک و ضایع شده بود بهتر از آن به حاصل کردند. آنگاه امیر به سرای بنشست و هنوز سال تمام نشده بود که چون شب سوری چنان که عادت قدیم است آتشی عظیم افروختند. پاره ای از آن بجست و سقف سرای در گرفت و دیگر باره جمله سرای بسوخت. توی این متن بگیم نکته مهمش یکی اون قسمت شب سوری بود و یکی یه تیکش گفت که به رسم عادت قدیم است، یه چیزی شبیه به این عادت قدیم نشون میده که یعنی این یه پیشینه دور و درازی داشته این جشن و از قدیم بوده و خب اون شب هم که یه آتیشی برپا کردن. این تیکه شاید برای اون دوستامون که ویدیوی نوروز رو دیده باشن یک مقدار تکراری باشه، ولی خب من باید بگم توی ویدیو چهارشنبه سوری. ریشه چهارشنبه سوری برمیگرده به جشن پنجه یا پنجی که یکی از جشن‌های گاهنبار بوده و این مدلی بوده که 5 روز آخر سال
زرتشتیان گاهن بارخوانی داشتن. حالا اینکه چرا گاهن بارخوانی داشتن رو تو ویدیوی نوروزمون هست، میتونین برین ببینین. ولی ته این 5 روز آخر سال، آخر شب میرفتن بالای پشت بوم آتش روشن میکردن، چون به این قضیه اعتقاد داشتن که این چند روز آخر سال ارواح درگذشتگان برمیگردن روی زمین. و خب اصلا فلسفه خونه تکونیمون و همه این مواردم دوباره برمیگرده به همین داستان. و اونا اون شب آخر سال رو میرفتن آتش روشن میکردن و یه جورایی ارواحشون رو بدرقه میکردن که برگردن به آسمون. یه نکته جالب دیگه ای که من سر کلاس باستان شناسیمون یاد گرفتم این بود که این جریان بازگشت ارواح درگذشتگان و اینا مختص زرتشتیان نبوده. حتی توی تمدن ایلام یه سری منابع و مدارک پیدا کردن که اونا هم به همچین چیزی اعتقاد داشتن. پس این باوره و در نهایت این جشن چهارشنبه سوریه ریشش یه جورایی برمیگرده به خیلی قبل‌تر از زرتشت. باز ما داستان و روایت و افسانه و اینجور چیزا برای چهارشنبه سوری خیلی داریم ما. مثلا بعضیا میگن که این شبو به یاد و نشانه اون داستان گذر سیاوش از آتش جشن میگیرن که خب به نظرم منطقی نیست زیاد. یعنی من فکر میکنم اگر که همون داستان جشن پنجره بپذیریم جالب تره. اینطور که تو شاهنامه نوشته پادشاه کیکاووس یه زنش مرده بوده، یکی پسر داشته به نام سیاوش. این پسر خیلی نجیب بوده، خیلی قشنگ بوده، از همه لحاظی پسر خوبی بوده. اون وقت کیکاووس هم که میخواسته رفته یکی دیگه زن گرفته بوده. یه مدتی که شده این زنه خیال کرده که مثلا میخواد اینو ورداره، تهمت بسته روش، از این خوشش اومد بوده تهمت بست. بعد انباد چی شده؟ پدرش همی ناراحت شده که مثلا چرا این کار کرده. اونم گفته پدر به خدا من این کار نکردم، من اصلا منظوری چیزی نشد، اصلا این کار من نیست. اونم ناراحت شد و گفته چرا؟ گفته پس بیا 7 آتیش هیزم رو هم کن، 7 بعدش اینا روشن کن، من با اسبم توش میرم، اگر سوختم که تقصیر کارم، اگه نسوختم تقصیر کار نیستم. اینم پدرش میاد این کار میکنه، تمام مردمم جمع میکنه. توی محوطه بزرگ بوده، آتیش که روشن میکنن سیاوش با اسبش میره توی 7. موقعی که میاد بیرون سالم میاد بیرون، هیچ جاش نسوخته، نه خودش نه اسبش، هیچ سالم میاد بیرون. این که اومده بیرون به پدرش میگه دیدی پدر من گناهکار نبودم، اگه گناهکار بودم آخه جایی میسوخت، من که گفتم. پدرش میاد و زنشو بزنه و اذیتش بکنه. اونم گفته نه پدر تقصیری نداره، من کار اینا ندارم که بخواد اذیتش بکنه. اینا همینی که من خودم رو ثابت کردم بیگناه هستم خوبه. اون وقتش اینم اتفاقا روز شب چهارشنبه بوده. اینم به ملت همه میگه که بیاد و جشن بگیری، سوری میگه، ما زرتشتی میگیم سوری، سور بگیری، جشن بگیری. اینم هم تو باب شده چهارشنبه سوری، اینی که مردم باید آتش روشن میکنن و جشن میگیرن. این تو موقعی هم بودش، آخر سال بوده، چهارشنبه آخر سال بوده این برنامه. یه جا هم خوندم که میگفتن به این دلیل چهارشنبه رو انتخاب کردن که اعراب چهارشنبه رو نحس میدونستن. ولی خب این دفعه اولی بود که من با همچین چیزی مواجه میشدم و واقعا اصلا نمیدونم که چقدر اعتبار و سندیت داره. اگر که شما در جریانی توی کامنت ها حتما بهمون بگین. میگن که اعراب چهارشنبه رو نحس میدونستن و یه جوری با جشن گرفتن این چهارشنبه میخواستن نحسیشو به در کنن. ممکنه، ولی حواستون باشه که ما ایرانی‌ها توی فرهنگ ایرانی‌ها هیچ روز و هیچ چیز نحسی وجود نداشته. یه نکته مورددار دیگه هم راجع به چهارشنبه این بحث پریدن از روی آتیشه، چون که این پریدن از روی آتیش برای زرتشتیان بی احترامی محسوب می شده و به نظر من منطقیه. خب زرتشتی‌ها خیلی برای آتش ارزش و احترام قائل بودن و اینکه حالا مردم از روش میپرن واقعا ایرادی نداره. این اصلا چه فلسفه این ممکنه پشتش باشه. ولی خب امروزه چیزی که هست اینه که خود زرتشتی‌ها هم از روی آتیشه میپرن. شاید اون اوایل یه چیز خیلی بد بوده و برای توهین به آتش استفاده کردن بقیه، ولی الان دیگه یه جورایی عرف شده دیگه، همه این کار انجام میدن در تلاش برای روشن کردن آتش ها. داریم چی کار میکنیم؟ داریم آتش روشن میکنیم. بپرین روش؟ آره از روی اینا قراره بپریم. دوستان امیدوارم که همه شبهاتون همیشه شاد باشه، شب روز همیشه شاد. بپرید بپرید. بیا تو بله آقای فلاح
راجع به چهارشنبه سوری من آیین و مراسمم زیاد دیدم. منظورم اون کارهای کوچیکیه که توی این جشن انجام میدن. مثلا من رسم کوزه شکنی خوندم که هست، شال اندازی هست، فال گرفتن و نمیدونم آجیل مشکل گشا خوردن و اینجور چیزاست. ولی خب همه اینا رو من فقط شنیدم یا مثلا بگم توی اینترنت خوندم. هیچ وقت هیچ کس نیومده برام تعریف کنه که آره مثلا ما فلان کاری رو انجام دادیم. در نتیجه اگر شما از شهر دیگه ای هستید و این مراسم ها یا چیزای شبیه به این اونجا برگزار میشه تو شب چهارشنبه سوری، بهمون بگین. من به شخصی یکی از مراسمایی که خیلی دوست دارم راجع به چهارشنبه سوری قاشق زنیه. این که دخترها و پسرها مثلا تیکه پسراش دوست دارن چادر سر میکنن و میرن در خونه بالا با یه ظرف قاشق میزنن که صاحب خونه باید خوراکی بده بهشون و اینجور چیزا. این واقعا چیز جالبیه، اینو دوست دارم. برای جمع‌بندی هم اینو بگم که اول ویدیو گفتم چهارشنبه سوری ایرانی نیست، ولی وقتی که نگاه میکنیم میبینیم ریشه های این جشن برمیگرده به خیلی قبلتر از هخامنشیان و اصلا به دنیا آمدن زرتشت و همه این موارد. بیشتر بحث و درگیری سر اسمشه که ما سر یلدا هم همینو داشتیم که میسپارمش به خودتون، هر جور دوست دارید فکر کنید راجع بهش نتیجه بگیرید، چون میگم نمیتونیم با قطعیت صحبت کنیم و به شخصه برای خودم اونقدر مهم نیست که حالا این واژه چهارشنبه سوری چقدر درسته چقدر درست نیست. حتی میبینین بعضی زرتشتی ها هم باورشون کامل با اون چیزی علمی طور فرق داره. میسپارمش به خودتون. بیشتر بحث و قشنگی این جشن همین برگزاریشه، همین مراسمشه، این دور هم جمع شدنه، این حس خوب و اون شادی که وجود داره. بحث بیشتر اینجاست، نه اون بقیه موارد مسائل فرعی ان واقعا. در نتیجه به عنوان یک ایرانی به نظرم نباید خیلی درگیر این باشیم که حالا این جشن اسمش فلانه و برن این حرفات. و این نمیخوام توهین کنم ولی این مسخره بازی که چند سال رو شده و ترقه بازی و آتیش بازی و این حجم مصدوم و کشته‌ای که ما هر سال داریم میدیم سر این جشن، من واقعا نمیتونم درک کنم یعنی چی. یعنی از ایرانی جماعت واقعا بعید این رفتار، در شأن ما نیست. فلسفه این جشن چی بوده؟ هدف از برگزاری این جشن چی بوده؟ و این رفتار الان دوستان ایرانیمون یعنی چی اصلا؟ واقعا من از وقتی بچه بودم داشتن میگفتن که نکنین، خطرناکه، اینجوری نباید باشه و انقدری شدم و همچنان ما اون مسائل مشکلات رو هر چهارشنبه سوری داریم. فرداش باید چقدر خبر بد بشنویم، چه صحنه‌های دردناکی ببینیم، به خاطر اینکه یه عده نمیدونم چی بگم، نمیخوام بی‌ادب باشم و واقعا امیدوارم یه روز این مشکل برطرف بشه، چون اگر نشه من حس میکنم ما به درجه میرسیم که دوستان مسئولین شاید چند سال دیگه بیان بگن که نه این جشن خوب نیست و آسیبزاست و فلان و برین این حرفا، دیگه حق ندارین چهارشنبه سوری داشته باشین. خلاصه که گفتم اینم گفته باشم اگر میخواین چهارشنبه سوری رو جشن بگیرید درست جشن بگیرید، بدونین فلسفه‌اش چی بوده، هدفش چی بوده، در راستای اون این جشن رو برگزار کنین. خیلی سپاسگزارم از اینکه تا انتهای این ویدیو هم همراهمون بودین. بیشتر هدف این بود که این جشن و این خوشحالی رو با شما سهیم بشیم. امیدوارم که چهارشنبه سوری خوبی رو پشت سر گذاشته باشین شما از اونجایی که ویدیو رو دارین دیرتر می‌بینین. اگر که ویدیومون دوست داشتین یادتون نره که لایکش کنین که به دست بقیه هم برسه. دکمه سابسکرایب هم بزنین که ویدیوهای بعدیمون رو از دست ندین. بدرود.